جایی اعلام نکردم، ولی این کثافت‌های اینترنشنال آقا اومده پوستر و اینو کو Israeli aircraft before entered the Iranian airspace or before they shoot the missiles has been هواپیماهای اسرائیلی رو آسمون ایران کو نیست. بعد میاد من رسانه‌هایی رو انتخاب کردم برای شما که دقیقاً میخوان سر به تن جمهوری اسلامی نباشه. ایندی فارسی بفرمایید. ایندی فارسی از نماینده دائمی اسرائیل در سازمان ملل میپرسه. بفرمایید. امباسادور چیف ادیتور ایندیپندنت نشن بفرمایید. میگم من وطن فروش هستم که فارسی حرف میزنم. سوال دارم. سوالی برام پیش اومده که شما آیا اومدید تو آسمون؟ if Israeli aircraft has been entered to Iranian territory or this missile has been با همین لهجه داره میپرسه. با لهجه سلیس کف خیابون تهران. somewhere near the border side. And sir, could you please confirm the report which is داره میپرسه از عالی‌ترین مقام در سازمان ملل. ببخشید من واقعا. آقا اومدی توش یا از بیرون زدی؟ خودشون هنوز هیچ جایی اعلام نکردن، ولی این کثافت‌های اینترنشنال آقا اومده پوستر و اینو کو Israeli aircraft before entered the Iranian airspace or before they shoot the missiles has been hacked the radar system of the Iranian defense system. Thank you. So I will not go into a technical aspect of that. بعد اگر تکنیکال اسپکت رو لریو کان سرویس گزارشگر اسپانیول لیگ اسپانیول اسپانیول نمیدونم این چرا چیز سازمان ملل اسرائیل اسپانیول اتاک لمنیانا گل سوارز. But I will tell you that we have the technology to attack targets from far away. میگه ما فقط اینو به شما میگیم که ما تکنولوژی رو داریم که اهداف رو از راه بسیار دور هم بزنیم. با زبان بی زبونی داره میگه نیومدیم اصلا تو خاکشون. حیرت میکنن خودشون از این نفوذ رسانه‌ای که این جیره خوراشون دارن تو ذهن مردم. میگن به به حمله که اصلا ما نیومدیم تو خاک ایران رو جواب بندازید که ما اومدیم آره تو تهران دو زدیم از زن لخت همسایه‌ام فیلم گرفتیم الان 100 تا فیلم سوپر خرید کردیم. خاک بر سر آدم‌هایی که حرف رسانه‌ای نامعتبر تایید می‌کنن که عالی‌ترین مقام‌های صهیونیستی و اسرائیلی هم تایید نمی‌کنن که وارد مرز ما شدن. این وضعیت ماست. به خاطر همینه که من وسط بیماری میام شما میگم گول اینا رو نخورید. اینا رو کلیپ کنید براشون بفرستید. هیچ فیلمی وجود ندارد که اینا هر جا رو میرن میزنن فیلم میگیرن هواپیماشون. کو فیلم آسمان تهران. کو فیلم آسمان تهران. اینم که امباسادور ایندی فارسی. آدم فروش بود دیگه از این شبکه آدم فروش داریم. نه. ولی جوری توی دل مردم ایران رو خالی کنن بدون پشتوانه هر حرفی هم بینا میذارن میگن منبع آگاه کدوم منبع آگاه آگاه‌تر از دیگه سفیر اسپاتیل در سازمان ملل آگاه‌تر از این خود یارو داره میگه ما اصولا اهدافی رو از تکنولوژی داریم از دور بزنیم